سلام علیکم دوستای گل محترم، امید منم جور صحتمند و سلامت باشین. از وایس آف وزاره لایف هستم و امروز دو تیم که در بازی من بسیار بهترین مقابله است. علمدار به مقابله نیو هزار تاون و انشالله اینا دا بلندیه معلوم میشه دیگه دوستا. انشالله که مایچ تاخیری تو خنین بسیار بهترین، بسیار بهتر. نه تو قبول کو که تو باکولی باز ما این طرف دوستا، یعنی باکولو تمام دمزی طرف شسته. اگر جانو هم امروز خدا کرد که امدان خوب سر بود خاک منید سخت خوشحال میشد. مشهور هره. بله بله بله. دوستان ما گفتم دمزی طرف تمامش باکولو شستن، تو دو باکولین شسته، یعنی کم جوانه، یعنی دیگه هم جوانه دیگه، تمامش باکولویون تا آخری. نه کدوم تا گفت توری خرج میگه هم بابا ایک سکارم ده ایمنا ساعت ترنم شد دخانه ششپر چه لگ مشقت تو ششپر چای منه ملاقه نگیم کم ممدید ششپر تو نکو این مردم تو ندارو لایفا، یعنی با کل دخانهش نان نده امروز اینجام تو بدخوینه. این گفت ما اینتریو میگرم ایده سو اینتریو گفتنم نه ای گفت ما میم سایانم بلشم ما این سایان عرق کنم. آره سایه خوب که خدا تو خوندی خودی بابایم در بازی است، البته دو سه دفعه بلنبر شده، خیلی خوب بازی کنه، تو تشریح بده. خوب بازی منه، بهترین بازیگره در هر تورنمنت دو دفعه بلنبر میشه. این دفعه زوار تو کم پیشرفتی آدم شدی تو ارادت تو حالی نگی که دیگه ظاهر محبی برار خوب است دیگه، جان من تجاره بخیر با بیل نقیه کم قار است دیگه، خیر وشی شما از بزرگی خوب بخشین تا بالا شروع نشده دیگه، در زودی نال شروع میشه و امروز نام میچ در بین دو تیم که جاری است. نیو هزار تاون به مقابله اوستا جانو علمدار رود است. بسیار یک انترستینگ میچ است، انشالله امور تاخیر را بیننده باشین. خب دوستا، تا که بازی شروع میشه قصه کنی بندار کنی از کجا بیننده هستن مورا کامنت کنین بگین که از کجا زبطه مورا توغ مونین و دوستایی که در کابل زندگی مونه چطور است، روزگار چطوره، حالت زندگی چطوره برای فعلا. و یونس نبزات لاله ریکویست کده، ریکویست اکسپ مونم بیا بخیر در لایف بیا. سلام براریان از خوب است بخیر جان تو جوره.
نه برار، یک تیم استاجانو از مریاباد است. روی درویش که مقابله مونه ایسا است بچه ملا در مابین تیم ایسا. نام تیم ایسا امروز است 9000 تاون به مقابله علمدار رود مقابله است. دیگه انشالله تا آخر مور بیننده باشین. آقا ایسا خوچ کپتن است در تیم و میتر گل محمد است در تیم شی طالب است. دیگه یک رفیق شیر نامش خبر نیست و من زبطه بیخ مرد گب مزنه. سید اشرف برار معلوم نمیشه امروز بال خونه آمده. رضا نظری برار تشکر از شما هم که مورا پروگرام های ما رو شما تو همونیم. محمد رضا برار خوب هستن بخیر اینجا شما جورا انشالله که خوب باشین. برادرای بازی که جاری است در روی پارک حسینیان فامیلی پارک منجی بازی جاری است و امروز دو تیم که بازی منه تیم علمدار رود و ساجانو به مقابله 9000 تاون ایسا جان مشهور در نام بچه ملا امروز بازی دارن. نظیم نظری برار امید منم جور باشی صحتمند باشی سلامت باشی. برادر ابو هوای کویته هم کسته یخ شده دیگه. یخ شده است دیگه اینا درو یخ شده یخ شده روز و بازی هم کسته شروع شد امروز دو تیم که درو بازی مونه ایسا 9000 تاون به مقابله استاجانو علمدار رود بازی داره انشالله امید منم که تا آخر مورا بیننده باشین انشالله. بازی هم شروع شد برادر. و دوستایی که لایف رو تماشا مونه اگر یوتیوب چینل از ما سابسکرایب نکردین یوتیوب چینل رو سابسکرایب کنین به نام دلنواز پروڈکشن است و باقی میچای از تورنمنت کست بله یوتیوب است شما میتونید از طریق یوتیوب بخونین. بسیار تشکر از خودشم. آفرین اسکور شده. او برادران مایک رینج بایر نکتو کس سرانم که ما تورش بگم مایک بده آقای دلنواز باید که بگن. خب برادر بازی جاری است اول نه بازی و امروز نه بازی ترسته که هر کس از 15 بازی اش چرا ببره برنده امو است.
اسکور شد برادرای 1-3. زوارشا نیه برار جان امروز در تیمی استاجانو خود استاجانو است، کربلای محمد علی است، یک کربلای دیگه یک آجیه. و علیکم سلام برادر، خوب هستن؟ بخیرن؟ جانشون جور است؟ فاینال روز دوشنبه برادر. دوشنبه زواره. بسیار بهترین میچ است امروز. میچ علمدار رو به مقابل نیو هزار تاون روی دروی پارک حسینیان فیملی پارک است. آخری شوکت اشتاف. اسکور شد 3-4 برادر. آفرین. شش و 3 شد برادر. استاجانو 6 ایسا 4. لاله جانی در روی پارک حسینیان فیملی پارک واقع هزار تاون است. از بله رود شوکت اشتاف سیده بایم اینجا. مرسی. جور بخیر، خیرات جان چرا؟ ناک بلا بچورا ناک موسا آفرین. طالب الساین سانگش خورد برادر. چه ملا بود بودیش میروشت. मालूम है नहीं गल करवड़े स्कोर मार नहीं करवड़े چندین بازیر کی برد؟ بازی اول را برادر ایسا برده. بازی شد 1-0.
استاد جانو مگا بازی را ټیم تو ورد 5000 جایزه درې علي احمدی مگا اسکور 1-0 استاد جانو 1 اسکور دره جناو بازی فره 2-1 شد برادر اسکور 2 اسکور صادره سنگ طالب خورد 1 اسکور استاد جانو اسکور شد 3-1 برادر سه و دو برادر اسکور آفره 5-2 طالب حسین سنگش خورد هفت دو آفرین طالب حسین را آفرین
هفت چار کربلای محمد علی سنگشی خورده برادرم. آفرین شش و هفت. هشت و هفت. کربلای محمد علی سه سنج خورده برادرم. از تیم جانو اسکور 8 و هفت. نو و هشت. آفرین آفرین کربلای را رفته. بیرو دیدی. دیوار تکیه بود. بازی شد 2-0. دو بازی رسا برده. استاد جانو 0 تباله. باید بالایت باید بالایت. اسکور 1-0. ایسا 1 اسکور. استاد جانو 0. مچ جاری است در بین دو تیم. یکشی است علمدار روت استاجانو و نیو هزار تاون ایسا جان. آفرین 3-0. آزم ده سکور 3-0 برادرم. چهار 0. ایسا 4 استاجانو 0.
آفرین. Yarar bigger. Evet balay. شاش و صفر. سکور 6-0. آفره. صاحب اجازه کوکای. Kaç koka özmüş. Doğru ben çok kimmiş. Boş boşun. 7-0. İsa aft. Cano 0. Bazıyam 2-0. Uy, tuk tuk tuk. Amin. Ay. Ay balay. هشت و صفر برادر اسکو. اسکور 8-0 برادر. ها بلاش. Ay balay تو. حاجی کمزور شده. نو صفر برادر. کمپانی رفت داخل. Çakşam sayı çakmak. Reader üzerine. Aferin. No do. Karlay Muhammed Ali. دو گرفت. شقت.
کربلایی رای قرقر گرفته. دور باش. سید اشرف فقط خوبی بار استا چونو طرف. سه اونو شد برادرها. آفرین سنگی ساخور. یک اسکور دنه و بازی شد 3-0. سه بازیر برده لاله تو نزدیک نیه که نده گوشتم و گفتم بازی 3-0. آفرین لالش 4-0 بالمبارشو والله 3 اسکور داشت. خبرای تو 2-0 اسکور. حاجی یونس برار خوب بخیر جان تجاره. سه بازی را ایسا برده نیو هزار تاون کلب علمدار رود بازیش 0 است و اسکورم 2-0. 2 اسکور ایسا نیو هزار تاون کلب است. کاکایی طرف یه سنگ منگ مخرا در تو. این بیدار 4 تیم بین خو مسابقه داره. دویش امروز بازیشه دویش صبح. بس فاینال ازش روز سهشم بیاد. آفرین کربلای گل محمد 4-0. 4-0. چهار یک اسکور استاجانو 4-0.
آفره 6-1 نیو هزار تاون 6 اسکور علمدار رود 1 اسکور نام تو چیزا فاتن آفره بچه نه فاتن هی بلد آف تو یک فاینال دوشنبه انشالله فاینال تورنمنت حاجی خان 2022 دوشنبه و این دو چهار تیم که بین قوازین است سه شنبه فاینال اسکورم شد آف تو یک مساوي بازی است 3-0 فره 8-1 برادر اسکور والله باز همی طرف آخری مو کار نداشت تو جو شور دی از اس بیرون دی هشت و یک آفره بازی شد 4-0 4-0 برادر نه کدام شد اگر در گوش بازی آفره گل محمد اسکور 2-0 گل محمد گل محمد خان محمد جان محمد جوانا بود نه تازه نفس آفره 4-0 نه نه
وتر فقط كل سنتين جلسين نشد 5-0 برادرم. دو تیم که در بازی داره یه برادر تیمی علمدار رود به مقابل نیو هزار تاون بازی داره. سر تیمی نیو هزار تاون ایسا است مشهور به نام بچه ملا و علمدار رود استاد جانو. آفرین استاد جانو را 5-2. آفرین. ایت بلایت. نوبلا بورتی. آفرین. 7-2. کاکای من بعدی. سکور 7-2 برادر. 7-4. آفرین کربلای را. چهار 7 شد برادر اسکور. آفرین 6-7. 6-7. بیشکی هرچی نباشه اوی با. آفرین. گرفت. هشت و 6.
آپریشن زود داره. آفرین 8-8 کربلای محمد علی سنگی شاش زد. اوید بلایت اونو نه چپچانه تو خیده کجا سنگ اوید بلایت نرسید. بازی شد 1-4 استاجانو یک بازی برده. ایسا 4 بازی شد 4-1. بیش تویش ده کی بگم یک فری آفرین 2-0. ایسا 2 استاجانو 0 بازی هم 4-1. دو آفرین استاجانو. فره
سه و دو بلاش ایسا سه آید بلاش آفره کر بلای را 4-3 4-3 آفره 5-4 آفره ایسا جان را 5-4 6-4 برادران ایسا 6 ایسا جانو 4 और भले ये बुखरा सही तरह से पिजायर दिगा شاش آفره سید رفیق را سبتیم بود کارس شاش اسکور آفتو شش شم انیا سید رمضان از نه
بچه مناسب با خدا اونجا نبود. آفرین. اصلا چی ولی میرسی باز ترکا بابا خدای باز ترکا دارم ما دوباره دیگه آفت و آفت. آفت و آفت. اسکور شد آفت و آفت. بازی هم مثل 4-1 برادر. اینی سر تیم برادر. ایسایی رفته. ایسا سر تیم ازو بطر. بلش بگاهی بچه بکی بشه. Ai, Atmaia, ای طالع. هشت و آفت. Yes. ای طالع. Last two. بخیر. Huh? هشت. آفرین. نو هشت برادر استاد جانو نو اسکور. آفرین. بازی شد 5-1 برادر. نه دیگه خلاص آقای متنگی 5-1. برم دو فوتا سایکو ای بلای. ما استایم شما فارغی هر بدار میره آفرین. آفرین. 2-0 برادر اسکور. دفاع استاد جانو 2-1. Fun.
سه و صفر برادران. کوکای امام بازی. Ya kujia shideyim. Abu saya ya. چهار صفر. آفرین. 4-2 طالب حسین سنگچی خورد. نر تو نر. آفرین. 4. چهار اسکور. آفرین. 6-4. کربلای محمد علی سمش خورده. سکار نی. توخانو که روش برا چاب نه. شاشایا. هفت و 4. اوهو. ها؟ شو قفزت باشم جار بخیر.
بازی سا 5 بازی رو برده. چه موقع دیونه امروز دیگه نه خود خلاص بعید دادم نه های 8-4 برادر. 8 سکور برادرای گل. تا جانویا اینا هم در میدان که وقت ملا شد تا شد. های بلاش آفره 9-4 برادر. آفره یک اسکور دنه بازی شد 5-2. بازی شد 5-2 برادر. آفره استاد جانوره 3-0. آفره استاد جانوره 5-0 بلایشم. بردکار گینه شلیکی تشکر لالش. پیسه گرفتی دیگه ای دور بیا آفره باکل مندانشی تو من نندشی جانی با جوری بخیر جان تو جوره خنده با کن شکر. باکل میگه تو مالون نمیشه 6-0 برادر. باکل میگه تو نمیشه او برادر با کل دی چیز خیلی حاله نیت آه. رفته دیگه 5-1. آدم چور دیگه آفره آف تو یک. یک سعید میگه مازار جد بالتر ده شاخ دیوال اینجا ماشاءالله آفره از این بالتر ده هوایی برو طرف بخصه
هشت یک. آنا هشت و دو شد اسکور برادران. آفرین. هشت و دو اسکور. بازی هم 5-2. آن آید بلاید. زود اعلان کن. نه چند شد؟ 9-2. آید بلاید. آفرین. 4-9. Wiesz, że mnie ukłony zemkotasta. وقت خلقا مزيطانيب. هید بلاید. هید. یک دنه بازی شد 5-3. اخلاقی برای استادانو اعلام کده برای مزنای مهرآباد هر کس که سر به نمبر کنه 500 جایزه الله يقوش لي بابا چای ساده نفر 500 مگه نفر 500 بیرون شدی مور بیدیه
Neyse kumandalı bilen baş okurum ha. Ama çağır Najuf şunu. How are you, Hanif? Oh, it's very sick. Good. You're not sure? دو صفر برادرم. ساجانو دو. ایسا صفر. Oh, it's not here. سایره. آفر دودو. پنج سه. دو اسکور شد برادر. بازی هم 5-3. سه بازیش بنده. سه. 8 میشه این دوست. آفرین خودچه. 4-2 اسکور. سعید رفیق سنگش خورده. آفرین. پنج و دو برادر. جانور صدا نداده منو. نامت علی احمدی تو تورا میگی تون بخور. آفرین. اسکور 4-5 برادر. اوید بالای. چهارینجی بده. Ray bari kaşa. کی اصغر امرو نجبه حساب Bugün mesela. این قدر سنگ میاد نمیدانه. باز نماینده نیست نه؟ شخصیه. ها؟ یاری. خوب باز نماینده نکته. 5-5 شد اسکور برادر. گفتم سلام بود اشتباهی که شیرین مثلا خلق کردم بلی انگیش گل شه و نمود دو نه شور شور شیش پنج هر خود بینیه آها با کل را زده و کار کردید.
کدیه نیجی نخورده. بالچو و یان تبرک شده خطا نباره. گوش آغاز ده. و ما گوش تاودی به مالی. سند گوش خورده الگویی نکنه. نو پنج ده باش سنگ تا ما دیز خمید که مخورد گو. سال بیا چای بخور. واجب نمو چای رو بخور. 3 چای میشه بودم 20 رو می آمود مخیم. حالا کربلایو بیا ما دکتر ببر. گوشم خبچی گیده. چهار تا گیف کتاب است. قبچیش نبود دکتر چیز کار پیش آینگر باید ببره. کری زورش نیم دادن. یالا استاد چای تیخ میشه. قبچیگیر دکتر روز نمیدونه غیر آینگر. چند شد؟ شنو قبل ابن عمر تو شنو میگه تا مخیم. شنو تا آره دیگه خودش بیادم دقیقه چهارم میشه. اوید بالای تو شنو یا برادر اسکار پورا شد یک هم دنو بازی شد 5-4 نه یک اسکور دنو حساب جا شد. نه تمام شد سنی ما چهار گدوار میشه بیار میشه دیگه. آفرین 3-0 تو طرف جا شدیه. سن نخواه. پلیار اسماعیلاش تو بالخود شه. الله يقول قارش منايم راي قرقر شمويل انا دي اقول سوتا بيقرب همین شو داده؟ افري كاكاي مرا دو سه مردم ما کم کوشش نه کاش که برای چی بیده نمکردیم. Vaydam şonu. والله اشیا آقای حسینی. آفرین آقای حسینی را 4-3 نه بازی پورا پورا عجیب بود. کجا؟ سنگر ما 20-50 تو قیصر علی بسر چهارمی بود. آها میدانش. یه نبیسی مات بیرار سایت نبیسی مات. علیکم بایی سر خواهی نکبر. آفرین 6-3 تو بمری بدن پی خواهی نکبر. آقای گل محمد رای قرقر گرشتیله ایت بلای بچه مدامنده نزن دیگه خدای تو با بیل دسر خاکی دیاره. اونو نه تک دو زیر تو ایت بلای تاز بلشتر
آف تو سه برادر اسکور تسلیتی باید آف سره تسلیت هشت داشت همه بله 46 بوده آفره 5 و 7 ولی تو را گفتنی چرا آواش دیمه زیبا نور نخوری کم دل بدل آفرین 9 5 لازم وش نية خلاص وزير مسخرة نقرأ ويا رو رقم يا دفع بدي تقول جيم شو الله نجاو دار خذ الله یک تو را ما بگم چهار شما یک بلدی یک بچه ما آخیریم یا بیتر آخیری سر اکثر توز داره یا آفرین پورا کد بازی قرار بشی یکم دناو بازی شد 6 و 4 یکم دناو برادر diskusi sanggih sempat pasti. بلد Ay. Ki? Lau baca ni dia kasbo marjud musam kita kajur kin. فاینال برادر روز دوشنبه اسکور شد 2-0 بلای شم دیگه این بازی رو ببرید گای نه خلی ایت بلای چک داره نمیزنی دای پسی آفرین ما فهمیدم که باید خودیم بریم. این نگفتی مرده این دفعه. 2-1 برادر آفرین 3-2 ساجانو سنگشی خورد شده 3 ماشاءالله سر خاطر خوب
نفس سنة شو انا چهار و سه كوباي كوبر تشمال بلا لين كوبر خوبر بلا يا كوبر ما يدامش وانا أستاذ يلا صار صلاه انا الله يور قبول ندرم گا قبول نیه پنج و سه آفرین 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 پنج و پنج آفرین هفت و پنج پلا جمع نکه تا برات میدان نو پنج مرگی سابیشین نو آفرین یکم دنو برادر بازی شد هفت و چهار یکم دنو آید بلاید ما دا یک جنا بایی دیگه رو خورد
فریدی حالا مرا میره 4 دفعه دیرار جوره لی بخیری جان جوره یک و یک اسکور خود ایت بلای زندگی خوش تیرم شد و خانه والا خرج خواست بازوش خوش تیر نه صحیح هر چیز تلبیس کن برشون هر چیز پیدا دیگه بود دو یک برادر گرمی رفت برادر افری چهار یک ای دیگه چوک شد شش دو شش یک نه ما میشم تونگا شش یک بلای شم افت یک ای بلای شم ماشاءالله
یا شاید سه زنگی نکنید اون ورکه کنون جسته از با سنگ دیگه شد تو زیلای دیروز بازی که ما بازی را چیز اپنا یک طرف توقی تو سه زنگی بسو بیا بلایشه نشو دمیره بیا پس با پورا 8-1 یک آفرین 3-8 3-8 حالا بازی کنن شماره هم تا میری بچه بایی یاردم مملک دادن نظر بمودر بعد شماره را کم نخود کوئی سنگ نمیزنه بازیکن خلاص شد از خاطر از تک شد آد برای تو 5-8 5 آد برای تو تو است فرق کرد لایمون دلیده سنگ کسر آقا خوردن یک کوب میدن نه یاره این بخته میشد ما سبید پیدا کرد 9-8 آفرین یک دنیا دیگه ده آفرین کرد لایره اوی بازی را برده گل محمد برادر این بازی را برادر نیو هزار تاون تیمی نیو هزار تاون برده از 8-4 بسیار بهترین بازی بود خوب بازی بود بسیار مزه‌دار بازی بود تا صبح وقت چون خوش خداحافظ دوستان